در سال 2018 کلاوس شواب اعلام کردش که در آینده نزدیک دنیا به صورت چند قطبی اداره خواهد شد و امریکا دیگر ابرقدرت جهان نخواهد بود و طی یک دهه دیدیم تغییر و تحولات اساسی در این زمینه رخ داد و بعد از سال 2020 وارد فاز اجرایی شدیم. قبل از اون هم هنری کیسینجر اعلام کرده بود که زمان آن رسیده که قدرت از غرب به شرق منتقل بشه و در سال 2016 هم دیدیم که انگلستان در یک اتفاق نادر از اتحادیه اروپا با آن هزینه کلان جدا شد و در برگزیت باعث شدش که انگلستان از اتحادیه اروپا جدا شه. در همان زمان هم ما اعلام کردیم که انگلستان به شرق کانال سوئز و به مستعمرات خودش باز خواهد گشت. در این الگوریتم امریکا باید بتواند که چند قدرت رو در منطقه ایجاد کنه که این قدرت ها توانایی بازدارندگی داشته باشند که نه کشوری و قدرتی نتواند به آنها حمله کند و آن قدرت هم نتواند کشور دیگری را یا قدرت دیگری را نابود کنه. برای همین دیدیم که در بحران‌هایی مثل بحران کرونا اقتصادهای قوی تقریبا تضعیف شدن. یعنی بحران کرونا یکی از بر صورت عواملی هستش که اقتصاد اروپا را از بین برد، جوانان اروپا را فقیر کرد و خیلی از مشاغل را از بین بردش. بعد از بحران کرونا با ایجاد بحران اوکراین دقیقاً باعث شدش که یک اپیدمی بر صورت تورمی در سراسر اروپا و در جهان ایجاد بشه و همزمانی که اروپا تضعیف میشد توانست ناتو رو گسترش بده و با روسیه هراسی باعث شدش که فنلاند و سوئد به عضویت ناتو در بیان. همزمان که بر صورت قدرت روسیه تضعیف میشد و روس‌ها در منجلاب به نام اوکراین گرفتار بودند، در یک بازی هم در خاورمیانه ایجاد شد که اسرائیل علیه غزه علیه حماس وارد جنگ شد و اگر ببینیم سناریو همینه، یک ابرقدرت علیه یک کشور یا یک گروه کوچک وارد جنگ میشه و توانایی نابودش رو نداره. یعنی بازی که ایجاد دارن میکنن به این سمت میره که علاوه بر این که قدرت ها تضعیف بشن و بر صورت نتوانن بر علیه کسی دیگه قیام کنن، قدرت ها به همدیگه وابسته بشن. در خاورمیانه هم همینه. در دریای چین هم دیدیم با پیمانی که میان ایالات متحده، بریتانیا، استرالیا، نیوزلند و کانادا اجرا شد علیه چین، به پیمان آیکوس معروف هست، یک هژمونی رو اونجا به دست آوردن. در ژاپن و کره جنوبی با دیدیم که با تحرکاتی که جدیداً کره شمالی کرده، با هراس که به واسطه کره شمالی اعلام کردن که ممکنه ژاپن هم به عضویت ناتو در بیاد و با مجموعه‌هایی مثل بریکس، شانگهای می‌بینیم که دارن کشورها رو به همدیگه وابسته میکنن. در داخل خاورمیانه هم بازی به این صورت هستش و ما با یک ریست یا یک بر صورت تغییرات تحولات اساسی در خاورمیانه روبرو هستیم که کشورهای قدرتمند عربستان، ایران، ترکیه و اسرائیل به همدیگه نیاز خواهند داشت و این نیاز باعث میشه که بازدارندگی ایجاد بشه و هر کدوم از اینها به حالا در آینده نزدیک بهش اشاره خواهیم کرد که چه المان قدرتی دارن که اجازه نده کشور دیگه بتونه علیهشون اعلام جنگ کنه و این نیاز باعث خواهد شدش که منطقه از تنش دور بشه. برای همین برای ایجاد هر نظمی باید یک سری جنگ و یک سری بحران ایجاد شه و در بحران ها هستش که میتوانن قوانین جدید و نظم نوین رو پیاده سازی کنن. بدون شک چین و تایوان هم درگیر خواهند شد. اقتصاد چین هر روز داره ضعیف‌تر میشه و برخلاف اون که رشد اقتصادی بالایی داشت و اون توهماتی رو داده بودن به مردم چین که قرار ابرقدرت اقتصادی بشه، با این نظم جدید عملاً داره تضعیف میشه. در خود چین هم حالا با اون جمعیت 1 میلیارد و 200 میلیون نفریش خیلی ها باور داشتن که چین جای امریکا رو قراره بگیره، ولی خب با این ایدئولوژی هم رشد کردن و برای تغییر اون ایدئولوژی و به حال حذف عناصر اضافی در نظم نوین اول اقتصادشون رو ضعیف میکنن، بعد وارد جنگشون میکنن. دقیقاً سناریویی که در اوکراین پیاده شد برای روسیه، سناریویی که برای اسرائیل در غزه پیاده شد، در باطلاق اوکراین و غزه اینها تضعیف میشن. چین هم در باطلاق تایوان تضعیف خواهد شد و خلاصه مطلب اگر بخوام بگم،
امریکا مأمور ایجاد یک دنیای چند قطبی هست که در ظاهر به واسطه گروه‌ها و تشکل‌های جدید اداره خواهد شد، ولی نهایتاً قدرت اصلی بران صاحبان شرکت هایی هستش که اکثرا امریکایی هستند، مثل شرکت بلک راک یا وگنر. اینها که دنیا رو اداره خواهند کرد، شرکت های اسلحه سازی، شرکت های نفتی و خیلی از به‌ها شرکت های دارویی هستند. ولی خب به خاطر اینکه دیگر دنیا به صورت تک قطبی قرار نمیتوانست اداره بشه، بازی ها عوض میشه. روس ها رو میفرستن در افریقا، فرانسوی از افریقا میان در آسیای میانه، انگلستان داره برمیگرده طرف خاورمیانه، چین به بعضی از بعد از مدت ها که عملا در بازی های سیاسی قرار خودش رو شرکت نمیداد، داریم فعالیتش رو میبینیم در منطقه زیادتر شده و عملا بازی ها در حال عوض شدن هستش. و در سند 2030 که در حال پیاده سازی هست، تغییر و تحولات بنیادی باید ایجاد بشه. به حال قراره میخوان ساخت و ساز جدید که قراره ایجاد کنن زیر ساخت‌های قدیمی رو از بین میبرن و همه چیز آماده خواهد شد که برای فاز دوم که از سال 2030 تا 2050 باید پیاده سازی بشه، این فضا رو آماده میکنن. و این بازی هایی هم که داریم میبینیم، اینها به صورت دردهای زایمان نسل نوین هستش. یعنی اگر نیویورک تایمز سال 2014 یک مقاله نوشت که ما برای ایجاد یک به صورت دنیای عاری از خشم و خشونت نیازمند یک خشم و خشونت و یک جنگ هستیم و این اتفاق افتاد. مثلا در جنگ جهانی اول چندین میلیون نفر کشته شدن، بعد یک بازی در جهان شکل، بعد از جنگ جهانی دوم همینطور و الان هم دیدیم که با اپیدمی مثل کرونا و حالا اپیدمی که بعد از حالا ثبات در خاورمیانه و بعد از انتخابات امریکا یا ممکن امسال رخ بده و جنگ هایی که منطقه‌ای داریم می‌بینیم در اکثر نقاط جهان عملاً جنگ های نیابتی هستش و به واسطه اینها عناصری اضافه حذف خواهند شد، ساختارها عوض میشه و ما طبق همین فرمول به شما گفتیم در داخل ایران هم تغییرات انجام میشه. یعنی ما طبق 4 ساله که داریم میگیم جمهوری جدید در داخل ایران میاد و ما بازیگرها رو بر اساس هدفی که اینها انتخاب کردن میشه حدس بزنی، ولی فرق نمیکنه. اگر در فردای انتخابات مثلا در امریکا ترامپ هم بیاد که حالا احتمالش زیر 15% هست، هدف فرقی نمیکنه. با آمدن مهره ها شما میتوانید بازی ها را حدس بزنید. این یک کوتاهی بودش که در مورد این انتقال قدرت و ایجاد چند قطبی ها که خیلی ها فکر میکردن که قرار قدرت به چین بره، ولی خب نه، چنین چیزی نیست. با آمدن ترامپ دیدیم که چه ستایشی از پوتین میکرد و آمدانه خیلی از تکنولوژی ها رو در اختیار کشورهایی مثل چین و روسیه قرار داد و حتی دیدیم بعد از اشغال کریمه توسط پوتین گلوبالیسم جهانی، جام جهانی رو در روسیه در سال 2018 برگزار کرد و این ظاهری هم که الان داریم میبینیم در مدیا هست. در واقعیت روس‌ها بازیشون رو میدونن. یعنی جنگ اوکراین باعث شدش اولیگارشی هایی که علیه پوتین بودن در یک بازی حذف بشن، پوتین بتونه قدرت رو یک دست کنه، چون در این نظم نوین یک نفر، یک گروه باید بتونه کشور رو هدایت کنه و بر صورت با ایجاد حس ملیگرایی در داخل روسیه، بر صورت برخلاف ایران، اکثریت مردم در روسیه بر طبق نظرسنجی که خیلی از رسانه‌های غربی انجام دادن حامی پوتین شدن. حالا کاری به خوب بودنش نداریم. در ایران هم باید چنین اتفاقی رخ بده، یعنی یک حکومت جمهوری بیاد که بتواند اکثریت مردم رو برای رسیدن به این نظم نوینی که در سال 2030 ایجاد میشه بر صورت اکثریت مردم رو بسیج کنه. ولی در بازی‌های جدید نیازمند یک حکمرانی هستش که مردم بتونن بسیج بشن تا برسیم به اون استعمار کامل دیجیتال که دیگه در این استعمار دیجیتال مهم نیست که شما موافق باشین یا نباشید. به واسطه این استعماری که ایجاد کردن و بستن دست و پای اکثریت مردم جهان، شما بنده سیستم خواهید شد. برای همین این یک تعریف کوتاهی بود از اتفاقاتی که قراره در آینده نزدیک رقم بخوره و همین الان هم بازی‌ها شروع شده.